خلق مسلمانای روی دنیا چی گفتنیم؟ خیال میکنیم که جای دیگه آدم خوبه تسترک میبره. عوض جان دوست عزیزی من، خداوند در سبب جد جنت باشه. ای حوض کوثر خداوند سرود کنه. ما همه خلق مسلمان دعا میکنیم. البته که خداوند گفته که ای 8 دعا یک تاش قبول ای. مردم مسلمان دعا کنیم برای هم برادرمان نه اگه خرسند بود. برای چه خرسند بود که فرزندکاش خیلی بچکاش میشناسیم. هممون چمپیونکایی که در روی دنیا یکم همیو بودن در روی دنیا. خیلی دادرکای عزیزم، خداوند شما دو بخت و اقبال بتیا. بازم عید زیاد شنو پرچم برداری هم خیلی که پرچم برداری ملت هن در روی دنیا هم خیلی همه وقت تا بدن تانه به خلق خدمت کنن که پرچم برداری ملت باشن. ما دادرکای عزیز قطعی تونیم، ما قطعی شما این دادر جون کن و عوض جان پدری بزرگوار شما که این روز از دنیا گذشتند، خداوند جوش جنت کنن. چی گفتنیم؟ همین خگپاش در دوم است که در ایرپورت بدیم پیشواز گرفتیم. اومد مرا گردن مقابل گفت دوست مراد مرا شناختی؟ حیران شدم، گفتم بخیر خیلی چهره شناسه در دوم نزایسه. گفت یوون در دهنه در خونه مونده، خونی خشت برو مونده فلان. کدام خشت برو شدن توی رفتگی بدیم. گفتم خیر راستی گپ در یادم نیست. حاجی عوض و خیلی صحبت هم کردیم. با گفت که فرزندای من راستی گپ خرسان شدیم که بینه که دوستای ما برادرای ما خیلی فرزند به دنیا اومده و پرچم برداران ملت هستند. من خیلی خرسان شدم. با دوباره آغوش گرفتم، گفتم بهترین خداوند عید زیاد چون کنه دو کورا. گفت من خرساندیم دریایی که من در غریبی بودم. مرا پشت فرزندام دعوت کردم به تاجیکستان. دعوت کردن گفتن که بیا ما مقصد هم فرزندوتا هم خط خونه و در میتیم و مقصد که اینو تاجیکستان برآمد کنین، در مقصد در غریبی و در دیگه جا نباشین. من گفت که اینجا خونه هم دادن، شرط شرایطم اساس کنم برای همین خامدم. ما هم خرسند شدیم در خرسندی ای برادرمون. این عجله بینیم که در خونه خدا بود. ما در خونه خدا صحبت کرده بودیم که حاجی عوض گفته که صحبت کرده بودیم. اینا مرگ اینو به هنگام بینه برادرها که چه خیل ای بین ما رفت یکم تمام درک نداریم. برای همین هم وقت در یاد خدا باشین. این مردن یا شو پیری نداره برادرها. نمیگم میکنین که روز پس ما در بینتون نیستم، یا روز پس دیگری در بین ما نیست، یا روز همین خیلی زندگی پستی و بلندی ها داره. در حرمتی هم دیگر باشه، قدر هم دیگر را بدونید. برای همین دنیا با کسی نماند نمیمونه. چو دوستی کنین که دوستی میمونه. برای هم دوست باشید، آشنا باشید، عاشق زندگی باشید. خداوند بزرگ دوست عزیزی ما را جوش جنت کنه. و این دادرکای عزیزم هستند که ورزشگرا هم که بقوله های برسن که ما تاجیک و تاجیکستان فخر کنیم از پشتی دادرها. البته که اولم فخر میکنیم، بازم تا عمری که هستیم فخر کرده بگردیم. باقی سربلند و خاناباد باشید، در حق هم دیگر دعاگو باشید. زنده باشید مردم مسلمان. انا دوستان عزیز، با کل هموطنان و غریبانی در شهر مسکو بوده و شما توصیه میتونم شرکت موحدین مرامت این رقمشون واتساپ دارن، مرامت زنگ بزنین. آفیسشون در مترو ودنی استادیون آفیسشون مرامت کنین برادرها. البته ماشین‌های نو و زمانوی در خدمت شما. مرامت تنها شما زنگ زدن برای گذشتن سرحد در خدمت شما شرکت موحدین. باقی سربلند و خاناباد باشین، همه وقت جیبکاتون پری پل باشد. زنده باشید.